درود شنوندگان گرامی، با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی از روی قصه دتکتیوی قصاص نام‌اثر روزنامه‌نگار جاوید مقیم. آغاز گفتاری هشتم. بعد این صحبت نادر با دیرکتور خیر خوش کرده و اداره جماعت آمد تا که به لطفیه نیز خوشباد گوید. لطفیه در کابینتش مشغول نوشتن بود. اون نادر را دیدن زمان از جایش برخیست. از اینجا شینید. کرسی را نشان داد او. نه تشکر، ما رفته ایستاده ایم. برای خیر خوش کنی آمدم. اقلن ایستید یک جای خوراکی چاش خوریم. بعد می روید. پس خوش باشید. لطفیه نادر را تا نزد ماشین گسل کرد. در نزد ماشین دیرکتور مکتب هم ایستاده بود. نادر با او هم از نو خیر خوش کرد. حتما سلامی مرا به هم کرسم رسانید. رقم تلفنم را گوید زنگ زند. گفت پولادوف. البته می رسانم، گفت نادر و با کرسی پس ماشین سوار شد تا که راحت کرده رود. احسان ماشین را به حرکت درآورد و گفت یک مواد خوب آید به تحصیل منبعد جوانان دهات می نویسم. نویس. در این باره آج شرکم نویسی کم است. نادر دیگر خاموش ماند و دیری نگذشته خوابش برد. امک و دوشنبه رسیدیم گفتن احسان را از خواب بیدار کرد. امک شما در واقع خوراک می کشیدید. چی گمان کردی من دروغ می گویم؟ ماشین را به کجا هی کنم؟ حاضر به پدرت زنگ زنم. گفت نادر و شماره تلفنی ولی جان را به تلفنش گرفت. الله، ولی جان ما برگشتیم. تو در کجایی؟ من در وزارت. بعد 1 ساعت بر می گردم. سپارش مرا اجرا کردی؟ از پی آن هستم. من تو را در آفیس انتظار می شوم. گفت نادر صحبت را قطع کرده. مرا در آفیس فرار و خودت به خانه اتان رو. گفت نادر به احسان. خوب شده است امک. نادر به آفیس آمده اول به ونه در آمده آب بازی کرد تا که کوفت راه را برآورد. سپس بر راحت کرسی نشست و فکر غوطه زد. شنیده هایش را آید به خاشاکوف تحلیل کرده خلاصه برآوردنی بود. و زنگی در او را از اندیشه هایش بیرون کرد. نادر از جای برخیست تا بیند کی او را تشویش داده است. در بیرون در ولی جان ایستاده بود. نادر در را گشاد. خوب سفر چخیل گذشت؟ پرسید ولی جان بعد سلام و حال پرسی. بد نبود. نتیجهش از معلومات آورده تو معلوم می شود. آن چیزی که تو پرسیده بودی آوردم. انا در این پپکه. گفت ولی جان کف دستش را نشان داده. بیا در راحت کرسی نشینیم. بعد صحبت میکنیم. گفت ولی جان. چی معلوماتی نو از رفتی تفتیش میلیسه؟ پرسید نادر. چند نفر گمانبر را مورد پرسش قرار دادند. از جمله دیرکتور زواد تلاشویی اقرار شده است که 1 هفته پیش از کشتار با خاشاکوف مناقشه کرده بوده است، ولی او به این کشتار دخل ندارد. همچنین دیرکتور کابینت شیر را بازداشت کردند. او هم با تبرعلی مناقشه کرده بوده است. خلاص 10 نفر گمانبر مورد پرسجو قرار دارند که هر یکی می تواند قاتل یا فرمایشگر احتمالی محسوب شود. یعنی تفتیشات در یک جای قدم می زند. بله، وزیر از این خیلی مشوش است. او را هم فهمیدن ممکن. گفت نادر و افزود. کنی حجت ها را از پپکه برار. ولی جان حجت های پپکه را برآورده به نزد نادر گذاشت. نادر عکس های جای کشتار و خود مقتول را به دست گرفت. خاشاکوف با 8 تیر تپانچه مکرف کشته شده است. از این 8 تیر یکی به سر، یکی دیگر به آلات مردی و باقی مانده 6 تیر به دل و اطراف آن رسیده بود. چرا به آلات مردی؟ این تصادف است یا مخصوص؟ به خود سوال میکرد نادر. تو این صورتها را دیدی؟ پرسید نادر از ولی جان. بله. چی میگویی؟ قاتل 6 تیر مخصوص به دل زده است و 1 تیر کنترالی به سر خاشاکوف. 1 تیر دیگر چی؟ این تیر تصادف پایین رفته به آلات مردی رسیده است. تو گمان میکنی که این تصادف بود؟ نه، به فکر من
مخصوص به آلات مردی تیر پراندند. پس چرا؟ این چی معنی دارد؟ از صحبت‌هایی که من حین سفر داشتم معلوم شد که خاشاکوف پدافیل است. او زنش را، دختر مکتبخوان 16 ساله را در فرم تجاوز کرده گرفته بوده است. همسلاحش سفرعلی گفت که هنگام جنگ شهروندی او دختران نابالغ را تجاوز میکرد. از یک منبع دیگر فهمیدم که او این عمل غیر انسانیش را من بعد هم ادامه میداده است و برای او دختران 15-16 ساله را زیر دستانش می آوردند. ممکن این عمل زشت را تا حال ادامه میداده است. پس میگویی این قصاص است؟ حالا 90% به این باور دارم و گمان میکنم که سببش را هم یافتیم. گره گشاده می شود، گفت نادیر. اکنون باید قاتل را معین کنیم. بله، لیکن این کار آسان است. او حیات صدها گل را خزان کرده است. قاتل را از کجا جوییم؟ این قصاص دوره جنگ است یا بعد آن، یا این پاداش به عملی امروز است؟ انا همین را ما باید معین کنیم، گفت نادیر و همین وقت تلفنش زنگ زد. رقمی ناشناس بود. بله. سلام جانکم، می گفت لطفیه. می بخشی، گفت و به ولی جان و به بلکان برآمد. جانکم نغز رسیدید؟ بله، تشکر برای سراغ کردنتان. یاد کردم شما را، می گفت لطفیه. من هم می خواهم که حاضر به نزدتان پرواز کرده آیم، ولی نمی توانم. شرف جان تنها است در خانه. کی امکانیت شد ما در خدمت شما. من این روز را بی صبرانه انتظار می شوم. سرکار چی؟ بله، یک مسئله را محاکمه می کردیم. پس تشویشتان نمی دهم، باز زنگ می زنم. خدا حافظ، گفت نادیر و گفتگو را قطع کرده به نزد ولی جان برگشت. عادتاً چنین جنایت ها در گرمیش رخ می دهند، گفت ولی جان. معلومات نامه جنایی اقلاً 3 ماه آخر شهر دوشنبه را دیدن لازم که آیا دختر نابالغی را به ناموسش تجاوز کردند. این معلومات نامه به خودت دسترس است. حاضر می بینیم، گفت ولی جان و به وزارت زنگ زده خواهش کرد که معلومات نامه را بیند و از نتیجهش او را آگاه کنند. از نصف روزی گذشت. بیا غذاخوری می رویم، پیشنهاد کرد نادیر. میلش رفتیم. از جا برخاست ولی جان. آنها از آفیس برآمده به ماشین نشستند. در نزد بانکمت ایستا تا من پول گیرم. از ولی جان خواهش کرد نادیر. من پول دارم. نه فقط کیها تمام شدگی است. از پول پسرت کتگی میکنی. فرزند را برای آن کلان میکنند که پگاه والدانش را پرستاری کند. بله، لیکن این را فرزندان میدانسته باشند. حالا برعکس شده است. بجای آن که آنها در پیری ما را نگاه کنند، ما خود و فرزندان آنها را میخورانیم. فرزندی با توفیق همیشه والدانش را حرمت و احترام و دستگیری میکند. انا بانکمت، ماشین را من کن، خواهش کرد نادیر. او زود رفته از صورت حسابش 500 سومانی گرفته برگشت. چک را دیدی که پول ترجمه را گذرانیدند. در صورت حساب باز 2000 سومانی دیگر مانده بود. این مبلغ را باید تا کار دیگری را انجام دادنش رساند. به کجا می رویم؟ به آشخانه‌ای که آن روز رفته بودیم. آنجا سلقین است. در این گرمی خوراک خوردن هم نمی فارد. ولی جان ماشین را به درون حولی آشخانه رانده در سایه درخت نگاه داشت. آنها به یکی از میزهای لب کانال رفته نشستند و آش پلاو خوردند. آش با روغن زغیر پخته شده خیلی بالذت بود. از بالای پلاو باز 2 چایnik چای کبوتی رئیس خور نوشیدند و به آفیس برگشتند. به آفیس در آمده بودند که از وزارت به ولی جان زنگ زدند. معلوم شد که در 3 ماه آخر در پایتخت همگی تجاوز 2 نفر دختر نابالغ صورت گرفته است و جنایتکاران بازداشت شدند. این معلومات چیزی نمیداد. بنابراین ولی جان سپارش داد معلومات نامه 1 ساله را در این موضوع در تمام جمهوری تحلیل نموده با او گزارش دهند. یک چیز را باید فراموش نکنیم که نه همه جبر دیده ها به میلیسا مراجعت می کنند. برای همین هم احتمالیتی در حجت های رسمی پیدا نکردن این حادثه وجود دارد، گفت نادیر. بله، درست میگویی. در این حال تنها تصادف میتواند کمک کند، گفت نادیر.
با امید تصادف نشده کله را باید کار فرمود. کله ها کدو شده باشند چی میکنیم؟ قابلیت فکرانیت را نادیده نگیر. به هر حال ما اکنون میدانیم که کی را و چی را جوییم. فقط باز یک جهش دیگر لازم است. باور دارم که از عهده اینش هم میبراییم. کمی استراحت بکن. باز یگان ایده تازه به سرت میزدگی است. من به تو فابریکه ایده ام مگر؟ ژورنالیست خوب همیشه ایده دارد. تو باشی سوپر ژورنالیستی. نادیر را تعریف کرد ولی جان. این گپایت را به دیگر کس گوی. من خود میدانم که کیستم. اگر سوپر ژورنالیست می شدم مگر امروز بیکار می ماندم و قاتل یک ناخلف را می جستم. تیز نشو. من واقعیت را می گویم. خودت را پس نزن. تو اگر به مثل همه می شدی حالا به مثل آنها با تعریف های دروغت آب را لای کرده ماهی داشته می گشتی و کاردت بالای روغن می بود. تو هم مفتش خوب بودی. امروز به مثل من بیکاری. این چی معنا دارد؟ یعنی به جامعه اشخاص پاک وجدان و صاحب کسب لازم نیستند. شیخ و رئیس ابوعلی ابن سینا برای جامعه ما گفته است: به این دو سه نادان که چنین می‌دانند، از جهل که دانای جهان آنانند. خر باش که این جماعه از فرط خری، هر کن نخر است کافرش می‌خوانند. بهترش دیوانش می‌خوانند. میگفت به زمان ما موافق تر میشد. گفت ولی جان بله درست میگویی. حالا نمیدانی که کافر کیست و مسلمان کیست. یک روز وقتی نماز جمعه با ماشین تصادفاً از نزد چند مسجد جامع گذشتیم. از مسجد هر یک کله کلان و گلستوکدار برآمده به ماشین های گرانبها نشستند که لال ماندم و خود آمده به دوستم که سری فرمان ماشین بود گفتم: اگر همه اینها نمازخوان و مسلمان باشند پس دزد و پاره‌خور و زیناکار کیست؟ او لبخندی کرده گفت: اینها خدا را هم فریب میدهند و بنده‌اش را هم. درست میگویی. حالا پیر و جوان همه نمازخوان، ولی چون از مسجد برآمدند از دهانشان حقارت کندنی، مردم آزاری میکنند. وقتی نماز فروشنده های بازار رسته ها را ترک کرده به عبادت میروند، چون از مسجد برگشتند فریبگری میکنند، حق مردم را میخورند، خریداران را هم از نرخ میزنند و هم از ترازو. گفت ولی جان امروز هر یک محله 20-30 حاجی، ولی حاجی اصیل انگوش شمار. و قریبی یک دوستم که در ریگر دیرکتوری مکتب است چونین یک حادثه را نقل کرد. با معاش معلمی زندگی کردن نمی شود و او هر سال 1 هکتار زمین را به اجاره گرفته با فرزندانش آبچکاری می کند. امسال در 25 ساتیخ پیازی تیر ماهی کشته بود. پیاز آخر ماه می پخته رسید و برای خریدش حناتان از ولایت سوخت آمدند. یکی از آنها خود را حاجی عبدالرؤوف معرفی کرد. او پیاز را که کلان کلانی سره بود خوش کرد و 1 سامان و 23 درمی کیلوی آن را سودا کرد. سودا کرده دست داد. حاجی 1000 سامانی گرو پولی داده قبول کرد که پگاه ماشین گرفته می آید. معلم وقتی دست دادن گفت: باز مرا فریب نکنید. پگاه گفتید پگاه بیایید. معلم طبق وعده با اهل بیتش پیاز را چیده به ترخلته ها جا کردند، ولی از حاجی خبری نبود. تلفنش جواب نمیداد. از بین 4 روز گذشت. از این بین پیاز در آفتاب خشک می شد و نرخش هم پست می شد. در روز 5 حاجی زنگ زده گفت که او یک پرابلم داشته است و برای همین آمده نتوانسته است. همچنین نرخ پیاز در بازار فرآمده است و او هم نرخ را ارزان کند. معلم به جز راضی شدن دیگر علاجی نداشت، زیرا دیگر کوتره خریدار نبود. نهایت او به نرخ گفته حاجی 1 سامان و 10 درم راضی شد. روز دیگر ماشینی وعدگی آمد، ولی پیاز را بار نمی کردند. حاجی نیز گویا در دوشنبه بوده است. معلم از راننده که زاده حصار بوده است سبب پرسیده است. حاجی گفت که باز کمی کشال دهیم. معلم مجبور می شود نرخ را پستر برد. پاسخ داده است راننده. نهایت حاجی آمده است و پیاز را برکشیده به کم از بار کردند و او با معلم حسابی کرده است. 25 خلطه پیاز
به ماشین نغنجیده است. حاجی گفته است که برای پیاز باز بر می گردد. معلم گفته است که پولش را می دهی و می بری. چخیل، من پولش را دادم. حیران شده است حاجی. تو حاجی با من دست داده سودا کردی ولی نامردی کرده نآمدی و از فرصت استفاده کرده نرخ را ارزان کردی. اکنون پول سودای پیشینه را می دهی. بعد جوابت می دهم. بگذار ماشین را شریکت برد. ولی تو را در انا همین توتی سری پالیز می بندم و یک هفته که ما را احمق کردی می استی. نان و آبت را می دهم ولی بندت را نمی کشایم. حاجی فریبگر به زاره و تولد در آمده پول سودای اول را می دهد و دوم را خواده می کند. و گفتی دوستم این حاجی سال گذشته یک دهقان دیگر را همین طور از بتاش فریب داده بوده است. حق حاجی های فریبگر همین است. گفت ولی جان، این مسلمانی ما همه فریبی نظر است. اگر با این نمازخوانی همه تقوادار می بودند، دزدی و فریب، رشوه‌خوری و زیناکاری، فاحشگی به مراتب کاهش می یافت. متاسفانه جامعه چنین شده است که هم خود را فریب می دهیم و هم خدا را. گفت نادر. همین وقت صدای تلفن نادر بلند شد. از بیورای ترجمه زنگ زده خواهش می کردند که 10 صحیفه را عاجلا تا پگاه ترجمه کردن لازم است و برای این $100 می پردازند. نادر ناعلاج راضی شد زیرا آنها در لحظه های دشوار کار داده او را با معاش تأمین کرده بودند. انا کار دادند و ولی جان گفت نادر به امید میلیون سروزیر از گرسنگی نموریم. از بیکار نشستن ترجمه کنم خوبتر. او سر کامپیوتر نشست و از پاشتش فایل را گرفته به ترجمه شروع کرد. ولی جان انتظار معلومات از وزارت بود. نهایت قریبی های بیگاه به ولی جان معلومات را دادند. معلومات مذکور نیز چیزی را روشن نمی کرد. همه جنایت ها افشا شده بودند. باز ناآمد. گفت ولی جان، ما یک چیز را به نظر نگرفتیم. چخیلی که گفتم کم کسان بعد تجاوز برای نریختن آب و رو به میلیسه مراجعت می کنند. بله گپ درست است. کی قصاص می گیرد؟ همانی که بی آبرو شده خودکشی کرده است. ما باید در این باره معلومات جمع آوریم که کدام دختر خودکشی کرده است. البته نه همیشه تجاوز و ناموس را سبب خودکشی می گویند. آفرین. باز می گویی که کلت کار نمی کند. گفت ولی جان و به وزارت زنگ زده سپارش داد که معلومات را درباره خودکشی دختران نابالغ در دوام 1 سال اخیر آماده کنند. شاید این دفعه کارمان آمد کند. خدا سخی است و آه مردان فداکار را می شنود. گفت نادر ترجمهش را ادامه داده. بله. گفت ولی جان و از بیکاری گزیته های روی میز را که نادر خریده بود به ورق گردان کردن شروع نمود. شنوندگان گرامی، شما گفتار ادبی را از سلسله خوانش بدیعی از روی قصه دتکتیوی قصاص نامه‌سری روزنامه‌نگار جاوید مقیم در پیشنهاد راوی دلشاد الصمدوف و کارگردان اصحاب یوسف شنیدید. انجام گفتار 8.